میخوام امروز ازتون یک سوال مهم بپرسم. آیا میدونستید که ذهنیت رشد همون چیزیه که باعث رسیدن 100% شما به اهدافتون میشه؟ یا اصلا چطور اینطوری بگم؟ شما تا حالا تفاوت بین ذهنیت ثابت و ذهنیت رشد رو میشناختین؟ اینجا و امروز قرار دقیقاً راجع به این سوالات بر اساس نظرات خانم کارل دوک در کتاب معروفش به اسم مایندست با هم دیگه صحبت کنیم. دوستان خوبم سلام، من دکتر فرزانه بخشیان هستم و اینجا کانال موفقیتی به نام زندگی. ویدیوها مثل همیشه حاصل تجربیات واقعی من در زندگی و تحقیقاتم در بین منابع معتبر خارجی هستن. پس اگر دوست دارید که شما هم سطح آگاهیتون رو همراه با من چند لول بالاتر ببرید، ازتون دعوت میکنم کانال رو ساب کنید، زنگوله رو بزنید و از همراهان همیشگی ما باشید. خانم کارل دوک یک محقق و روانشناس معروفه در دانشگاه استنفورد که یه مدت پیش تصمیم میگیره که بیاد و راجع به ذهنیت آدم‌ها بررسی کنه، یعنی ببینه واقعا چه چیزی باعث شکست یا پیروزی آدم‌ها تو زندگی میشه. ایشون میاد و روی یک طیف گسترده از اقشار جامعه در هر سنی از بچه تا مثلا دانش آموز، دانشجو و افراد بزرگسال میاد و تحقیقات گسترده‌ای رو آغاز میکنه. میخواد ببینه که از بین افراد اونهایی که همیشه تلاش‌هاشون به موفقیت ختم میشه و تو زندگی میتونن به اهدافشون برسن چه جور ذهنیتی دارن، چی باعث رسیدن اونها به موفقیت میشه. و بعد از این مدتی که میاد خیلی تحقیقات گسترده میکنه، همه جانبه آزمایش‌های عجیب و غریبی روی این آدم‌ها انجام میده، متوجه میشه تمام اون آدم‌هایی که میتونن در نهایت هدف و خواسته خودشون رو به دست بیارن یک چیز مشترک در اونها وجود داره و اون ذهنیت رشده، گراس مایندست. بعد میاد و تعریف میکنه، میگه که اصلا ذهنیت ثابت چیه و ذهنیت رشد چیه. آدم‌ها رو به دو دسته تقسیم میکنه. میگه آدم‌هایی که ذهنیت ثابت دارن اونایی هستن که روی استعداد و ذات درونی خودشون، روی هوششون خیلی سرمایه گذاری میکنن. یعنی معتقد هستن که آدم‌ها با یه سری برگ برنده توی دستشون به دنیا میان که میشه مزیت رقابتیشون نسبت به بقیه، یعنی هوش و استعداد ذاتی که خدا به اونها داده. و همین هوش و استعداد هستش که باعث رسیدن اونا به اهدافشون میشه و این ثابته و اصلا قابل تغییر نیست، یعنی با هیچ چیزی قابل جایگزینی نیستش. اگر در زمینه هوش داشته باشن، استعداد داشته باشن، به موفقیت میرسن و اگر در اون زمینه استعداد و هوش خاصی نداشته باشن دیگه اون رو کنار میذارن و میگن خب در حد توان و استعداد من نیستش. اما دسته دوم آدم‌هایی که گراس مایندست دارن، یعنی ذهنیت رشد دارن. این آدم‌ها معتقدن که درسته که هوش و استعداد مهمه، اما مهمتر از اون تلاشه، یعنی انسان با تلاش خودش حتی میتونه به اون هوش و استعداد ذاتی خودش هم برتری پیدا کنه. میتونه با سخت کوشی و تلاشی که میکنه شرایط رو تغییر بده، یک سری جایگزین برای اون هوش و استعداد ذاتی خودش پیدا کنه. و تفاوت بزرگ این دوتا گروه هم در زمینه یادگیری هستش. یعنی اون کسی که ذهنیت ثابت داره زمانی که در زندگی با شکستی مواجه میشه، اون شکست رو جزو ماهیت درونی خودش میدونه، میگه مشکل در منه که باعث این شکست شده. اما افرادی که ذهنیت رشد دارن میگن که نه، خب من برای یه مسئله تلاش کردم، این تلاش من در نهایت یا به شکست منتهی شده یا به موفقیت. اگر به موفقیت برسه که خب فبه ها، اگر هم که به شکست منتهی شده دلیل اون من نیستم، مشکل در من وجود نداره، مسئله اینی که من باید تلاش بیشتری میکردم و یاد میگرفتم که از کدوم راه برم تا این بار به نتیجه برسم. پس این میشه تفاوت بزرگی بین این دو دسته آدم ها. حالا خانم کارل دوک برای اینکه قضیه رو بیشتر برای بقیه مفهوم کنه میاد و راجع به نتایج یک سری آزمایشاتش روی دو تا گروه بچه ها صحبت میکنه. یعنی یه سری تعداد بچه رو انتخاب میکنه و در دو گروه قرار میده و جلوی اینها پازل قرار میده. یه سری پازل ها قراره که این بچه ها حل کنن، از سطح خیلی آسون تا سطح مثلا خیلی سخت و پیچیده. زمانی که اولین سطح رو پازل ها رو بچه ها انجام میدن،
به گروه اول گفته میشه که خیلی از ذات و استعدادشون تعریف میشه که تو چقدر باهوش بودی، شما چقدر آدمهای باهوش و با استعدادی بودین که تونستین این پازل رو حل کنین. به گروه دوم بچه‌ها از تلاششون تعریف میکنن. یعنی میگن که چقدر خوب تلاش کردین، به خاطر تلاشتون شما موفق شدین و این پازل رو حل کردین. آزمایش جلوتر میره و تو هر مرحله پازل‌های سخت‌تری و پیچیده‌تری جلوی بچه‌ها قرار میگیره تا زمانی که دیگه به یه جایی میرسه که پازل‌ها خیلی سخت و پیچیده میشن و گروه اول دیگه از حل کردن اونها عاجز میشن. یعنی به یه جایی میرسه که میگن دیگه من از پس حلش بر نمیام، دیگه هوش من و استعداد من بیشتر از این جوابگوی این پازل نیستش و درست کردن پازل‌ها رو رها میکنن. اما بچه‌های گروه دوم که همیشه در طول این مسیر از تلاششون تعریف شده و اینکه با سخت‌کوشی تونستن پازل رو حل کنن، ادامه میدن و چندین سطح لول‌های بالاتری رو که اون بچه‌های گروه اول دیگه نتونستن ادامه بدن رو جلو میرن و حل میکنن. یعنی میتونن پازل‌های خیلی پیچیده‌تری رو درست کنن، چون همیشه به این فکر کردن که هر چقدر که اون پازل سخت بوده، اینا با تلاششون تونستن که برن به مرحله بعدی و هی موفق‌تر شدن. یا مثلا شما یه مثال عامیانه ترش رو در نظر بگیریم. به تفاوت بین خانم‌ها و آقایون توجه کنید. یه سری خانم‌ها رو وقتی عملکردشون رو در زندگی و در جامعه می‌بینیم اصلا شگفت زده میشیم. یعنی یه خانومی هستش که ممکنه مثل یک مرد و حتی قوی‌تر از اون کار کنه، چه در منزل کار خونه رو انجام بده، مثلا یه سری کارهای سختی که توی خونه کارهای مردونه است، چه در سطح جامعه وقتی ظاهر میشه کارهای خیلی سختی رو انجام بده، از یک مدیر واقعا مدیرتر باشه از یک مدیر آقا. یا حتی یه سری دختر بچه‌ها رو ببینید وقتی میرید پارک، یه سری‌ها هستن از پسرا شجاع‌ترن، قشنگ از اون میله‌های بارفیکس و وسایل بازی بچگونه میرن بالا، هزاران پیچ و تاب میخورن که شما میبینیدشون هر لحظه میگین وای الان میفته. ممکنه بعضی از پسرا کنار بیستن و اونها رو تماشا کنن. اما یه سری دختر بچه‌ها هستن کاملا کنار میستن، چون از اول پدر مادرشون بهشون گفتن که نزدیکش نشی یا میافتی، این کار تو نیستا. اینا بازیای پسرونه است. اون خانم‌هایی هم که در جامعه می‌بینید که از 1000 تا مرد بیشتر کار رو پیش میبرن، همونایی هستن که از بچگی بهشون گفته شده که تو از پس همه چیز برمیای و میدونن که با تلاششون تونستن کارها رو پیش ببرن. این در ذاتشون نهفته شده. اما یه سری خانوما رو هم می‌بینی از پس انجام یه سری کار ساده هم حتی بر نمیان. مثلا یه قبض هم میخواد بره بانک پرداخت کنه، میگه اصلا این که کار من نیست، من نمیتونم، اینا کارهای مردونه است. اصلا واقعا به چشم خودش نمیبینه که بتونه و این کار رو انجام بده. و این دقیقاً برمیگرده به همین تفاوت ذهنیت ثابت و رشدی که از بچگی در وجود اینها القا شده. یعنی اونایی که با ذهنیت ثابت بزرگ شدن به این نتیجه رسیدن که اصلا تلاششون هم تأثیری نداره، همینی که هست، استعدادشون در همین حده، تلاش هم اونها رو در انجام به نتیجه خاصی واقعا نمیرسونه. آدمی که با ذهنیت ثابت بزرگ شده باشه، آدمی میشه که دوست داره همیشه پرفکت دیده بشه، چه پیش خودش چه جلوی بقیه. یعنی این آدم همیشه فکر میکنه که باید آدم موفقی به نظر بیاد. هیچ وقت نمیپذیره که ریسک انجام کاری رو به عهده بگیره که ممکنه به شکست منتهی بشه. چون میدونه که اگر یه کار جدید رو بخواد آغاز کنه، یه کاری که در نگاه اول شاید از پسش برنیاد و با استعدادش جور نباشه، ممکنه به شکست ختم بشه و شکست رو جزو وجود خودش حساب میکنه. برای همین شانس یادگیری خیلی از چیزهای جدید رو در زندگی از دست میده، شانس به دست آوردن خیلی موفقیت‌های جدید رو از دست میده که شاید واقعا درشون موفق بشه، ولی ریسکش رو نمیپذیره که بره و اون کار رو آغاز کنه به انجام دادن. اما آدم‌هایی که با ذهنیت رشد زندگی میکنن اصلا از انجام هیچ کار جدیدی هیچ ابایی ندارن. میدونن که این مسیر هم باید درش تلاش بکنن، سخت کوشی کنن. یا به سرانجام میرسه یا اگر نرسه پس معلوم که باز باید دنبال یک راه جدید برن. یعنی اینا آدمایی هستن که دید بلند مدت تری دارن. اما آدم‌های با ذهنیت ثابت دید کوتاه مدت دارن، فقط برای اونها نتیجه مهمه. اگر نتیجه قابل قبول باشه، به موفقیت ختم بشه، خب این خوبه. اما اگر نتیجه‌ای که به دست میاد موفقیت آمیز نباشه، خودشون رو یک آدم
شکست خورده در جامعه احساس میکنن. و اینجوری همونجور که گفتم شانس یادگیری خیلی از چیزهای جدید رو در زندگیشون واقعا از دست میدن. یه نکته جالب دیگه هم که کتاب میاد بررسی میکنه اصلا بررسی اهمیت شکست در زندگی. میگه چیزی که به ذهن آدم‌ها کمک میکنه تا مسیرهای جدید و تازه‌ای رو در اون شکل بگیره، اصلا یه سری مسیرهای عصبی جدید شکل بگیره، ذهن قوی‌تر بمونه، همین شکسته. وقتی که شکست میخورین شما به دنبال چیزهای جدید و راههای جدید میگردید و ذهن شما انرژی خیلی زیادی رو استفاده میکنه. برای همین باعث میشه قوی‌تر بمونه. دقیقاً مثل این که انگار از ماهیچه‌های بدنتون کار بکشین. شما یه مدت پاتون توی گچ باشه، راه نرید، وقتی که پاتون رو گچ رو باز میکنن اصلا دیگه نمیتونید پا به زمین بذارید. اما اگر حتی تو مدتی که پاتون تو گچه با اون پای تو گچ راه رفته باشید، این باعث شده این مقداری ماهیچه‌های شما فعالیت کرده باشن، خیلی ضعیف نباشن. ذهنم دقیقاً مثل همینه. هر چقدر که انرژی بیشتری مصرف کنه باعث میشه قوی تر بمونه. هر چقدر که دیگه همه چیز رو کنار بذاره و از ذهن خودش استفاده نکنه و فقط بخواد مسیرهای تکراری رو بره که مطمئنه در اونها موفقیت وجود داره، خب ذهن واقعا قدرت خودش رو از دست میده. برای همینه که از سالمندا میخوان که وقتی سنشون میره بالا دیگه تمام فعالیت‌های ذهنیشون رو کنار نذارن. ازشون میخوان حتی پازل حل کنن، جدول حل کنن، کتاب بخونن. چون اگر ذهن ازش کار کشیده نشه، حتی همون چیزهایی رو هم که در طول سالها به دست آورده از دست میده و به دست فراموشی سپرده میشه واقعا. و این میشه شروع آلزایمر در سالمندان. و این مسئله حتی در روابط عاطفی و اجتماعی آدم‌ها هم اثرگذاره. یعنی شما در سالهای گذشته نگاه کنید، در چند سال اخیر عمر روابط بین آدم‌ها، عمر دوستی‌ها، عمر شراکت‌ها، حتی عمر زندگی‌های مشترک همسران در کنار هم خیلی کوتاه شده. چون افراد این ذهنیت رشد رو ندارن که وقتی با مشکلی و مسئله روبرو بشن تلاش کنن برای حل اون، تلاش کنن برای بهتر کردن قضیه. میگن دیگه من همینی که هستم و اگر که نمیخوان تلاش کنن اصلا به خاطر ذهنیت ثابتی که دارن، میگن دیگه مسئله قابل حل نیست. پس حتی اگر اون رابطه‌ای که توش هستن ارزش تلاش کردن هم داشته باشه، به خاطر داشتن ذهنیت ثابت میگن دیگه قسمت نبوده با هم ادامه بدیم. حالا میخواد اون رابطه کاری باشه یا میخواد رابطه عاطفی در زندگی مشترک بین دو تا همسر باشه و به راحتی از خیر اون رابطه کلاً میگذرن. حالا خانم کارل دوک میگه که شما بالفرض فهمیدید که شما آدمی هستید که ذهنیت ثابت دارید. باید چه کار کنید حالا برای اینکه بتونید اصلا از ذهنیت رشدتون استفاده کنید؟ میگه چند تا مرحله داره. اولین کاری که باید بکنید اینه که بیایید و کلاتون رو با خودتون قاضی کنید. ببینید که واقعا شما تو چه مسائلی ذهنیت ثابت دارید، تو چه مسائلی ذهنیت رشد دارید. این که شما واقعا اول خودتون رو بشناسید خیلی اهمیت داره. زمانی که فهمیدید که در چه مسائلی شما ذهنیت ثابت و بسته دارید و در چه زمینه ذهنیت رشد دارید، باید برید و شروع کنید به تحقیقات. یعنی ببینید که تو اون زمینه‌هایی که ذهنیت شما ثابته چه جای رشدی وجود داره، چه چیزهای جدید رو با یاد بگیرید که بهتون کمک کنه بتونید در آینده ذهنیت خودتون رو رشد بدید. دومین مرحله‌اش اینه که وقتی که فهمیدید ذهنیت ثابت کجا دارید و ذهنیت رشدتون کجاست، باید ببینید محرک‌های اینا چی بودن. یعنی چه چیزهایی در زندگیتون در طول گذشته‌تون باعث شده که شما به یک نتیجه‌ای برسید که در مورد یک سری مسائل ذهنیت ثابت دارید و این محرک‌ها رو بشناسید تا زمانی که دوباره باشون برخورد کردید اونجا بتونید آگاهانه جلو اونا بایستید و مثلا خودتون متوجه بشید که این قضیه باز داره باعث میشه که من برگردم به همون ذهنیت ثابتی که قبلا داشتم. و سومین نکته اینه که بدونیم واقعا هیچ آدمی نیستش که ذهنیتش 100% ذهنیت رشد باشه یا 100% ذهنیت ثابت داشته باشه. این یه طیف گسترده‌ای هستش که بین آدما نسبیه و باید بپذیریم که بالاخره همه آدم‌ها بین ذهنیت رشد و ذهنیت ثابتشون در نوسانن و فقط این تلاششونه که میتونه اونها رو بیشتر از اون کفه ترازویی که به سمت ذهنیت ثابته بکشونه به کفه ترازویی که ذهنیت رشد در اون داره. بسیار خوب دوستان خوبم، خیلی خوشحال شدم که تا اینجای ویدیو منو همراهی کردید. مثل همیشه ازتون میخوام که راجع به هر موضوعی که دوست دارید داخل کانال راجع به صحبت بشه برای من در کامنت ها
بنویسید. به امید دیدار مجددتون.